با سلام رسیدیم به درس 100 آموزش زبان فرانسه از روی کتاب التر-گو 1 سطح اعم و ادامه درس آینده ساده رو داریم. میخوایم که ادامه بدیم، متن‌ها رو هم بخونیم و بیشتر با فعل آینده ساده آشنا بشیم. خب در ادامه درس تو صفحه 106 کتاب التر-گو 1 بحث فیتور سمپل رو داشتیم که در واقع میشه آینده ساده. تو درس قبلی کاملا براتون توضیح دادم. حالا اینجا میخوام که توی متنم ببینیم و بعد تمرین انجام بدیم که این فعل کجا داره استفاده میشه. خب ویکند یعنی ویکند در حال یه جایی. اون قدمی ساعت 1:30 سلمان فقط ساعت 1:30 دو پری یعنی از پاریس پقل و تلیس. تلیس چیه؟ تلیس یه قطار سریع و سیره بین پاریس و در واقع بین فرانسه و بلژیک. میگه از طریق تلیس یا به وسیله این قطار سریع و سیر از پاریس میریم ست کپیتال این پایتخت الا دستیناسیون ایدئال پور وو ویکند. دستیناسیون یعنی مقصد ایدئال برای ویکندهای شماست. پور وو ویکند. avoir absolument یعنی مطلقا یا قطعا. avoir یعنی حتما باید ببینیشه. قطعا باید اینجا رو ببینیم. کجاست که باید ببینیم؟ بریم بخونیم این متن رو. Le centre-ville avec sa célèbre grande place. خب le centre-ville یعنی مرکز شهر. با چیش؟ با grande place یه میدون معروفه تو بلژیک توی بروکسل. سلبر یعنی معروفه با میدون گران معروفش. خب مرکز شهر. ووزی ادمیره میشه تحسین کردن. ادمیره تو درس قبلی هم بهتون گفتم فیتور سمپل یعنی آینده ساده است، میشه تحسین خواهی کرد. و ای چیه؟ ای پرونو یه پرونوی هستش، یه ضمیری به نام ای که تو یکی از ویدیوها کامل براتون توضیح دادم، باز هم براتون توضیح خواهم داد. و برای یکی از کاربرداش برای جا و مکان، اشاره به مکان داره. اینجا میگه ووزی از موقع یعنی در آنجا تحسین خواهی کرد. این ویدیوی پرونوی ای رو براتون میذارم لینکش این بالا که بتونید بهش مراجعه بکنید. Les belles façades des maisons datant du 16e siècle. اونجا تحسین خواهی کرد. چی رو تحسین میکنید؟ لبل فساد چیه؟ ظاهر ساختمون و نمای ساختمون رو میگن فساد. بل هم این قشنگ، ظاهر قشنگ خونه ها رو. دتان دو یعنی بر میگرده یا قدمتش به چیه؟ سیکل یعنی قرن. این چیزی 16 شده، این دهه مثلا به صورت رومیه دیگه. خب این 5 اینم 1، 10 و 5 و 1 میشه 16 میشه 13 سیکل که برمیگرده، یعنی خونه هایی که به قرن 16 برمیگرده. من خودم هم مثلا ایتالیا که رفته بودم برام عجیب بود، بعضی از خونه ها حتی مسکونی هم بود مال قرن 16 و 17 هم بود، اصلا مونده بودم این خونه ها چوری سرپاس، برخلاف ایران که خونه ها رو خیلی راحت بعد چند سال خراب میکنن دوباره خونه جدید میسازن. تو اروپا اصلا این شکلی نیست. vous aimerez یعنی چی؟ یعنی دوست خواهید داشت. چی رو دوست خواهید داشت؟ vous promenez. promener گفتم یعنی گردش کردن و راه رفتن. خب dans les petites rues تو خیابونای کوچیک، چون خیابوناش خیلی کوچیک و باریکن. autour de la place اطراف پلاس هم یعنی میدون. خب vous rencontrerez یعنی چی؟ یعنی ملاقات کردن. rencontrer یعنی ملاقات خواهید کرد. certainement un petit garçon certainement یعنی چی؟ certainement قطعا. un petit garçon یه پسر کوچیک و garçon یعنی پسر. en train de faire pipi. en train de گفتم درس قبلا گفتم یعنی در حال انجام یه چیزی، بعدش خود مصدر میاد. faire pipi یعنی جیش کردن، در حال جیش کردن. یعنی یه مجسمه است، یه بچه‌ایه که نگاه می‌کنین از چیز داره آب میزنه بیرون، مثلا یه فواره است. سلو مانکن پیس اسم اون مجسمه هست. ست فونتن
original est devenu un des symboles de la ville. این فونته یعنی فواره. دقیقا اون فواره یه شکلیه که انگار بچه داره جیش میکنه. اوریژینال یعنی اصلی، این چیز اصلی. ادونو یعنی شده است. خب و چون مؤنثه شد ادونو، آخرش هم آوردیم. پس کمپوزه است منتها با اتر. گفتم دوونیق جز فعلاییه که با اتر پس کمپوزه میسازیم. اند سمبل دو لا ویل، به یکی از سمبل ها یا نمادهای شهر تبدیل شده. خب این فواره هستش به شکل یه بچه است که داره جیش میکنه، ولی در واقع آبی که از اینجا خارج میشه مثل اون فواره هست که نماد این شهر تبدیل شده. vous aurez aussi، aurez گفتم آینده بیقاعده است برای avoir یعنی داشتن، پس میشه خواهید داشت. aussi la possibilité de faire des courses dans les élégantes galeries Saint-Hubert. پس چی رو خواهید داشت؟ همچنین این possibilité، این امکان رو خواهید داشت de faire des courses. faire des courses یعنی خرید کردن. امکان خرید دارین dans les élégantes galeries، تو گالری های الگانت و شیک سنوبر میتونید این امکان دارین که اونجا خرید بکنید. اوغه یعنی خواهید داشت. بروکسل کونت دو نامرو موزه. کونت یعنی حساب کردن، ولی اینجا یعنی داشتن، شامل بودن. شامل چیه؟ موزه های متعددی، موزه های زیادی. نامرو موزه. وزیره، ایره هم به شما گفتم از اله هستش، یعنی آینده رفتن، یعنی خواهید رفت. vous irez voir en priorité les musées royaux des beaux-arts où sont exposées des œuvres de Bruegel, Rubens, Magritte et bien d'autres peintres anciens et modernes. قبلا بهتون گفتم که برای فوتور پروش از اله استفاده میکردیم دیگه، درسته؟ مثلا میگیم vous allez voir، خب یعنی خواهید دید در آینده نزدیک. اینجا بازم به همین صورت هستش، منتها شکل آیندهش فرق میکنه. vous irez voir یعنی خواهید دید. en priorité یعنی در اولویتتون. les musées royaux، موزه رویو، رویال یعنی سلطنتی، رویو جمعه و در نتیجه رویال شده رویو. جمعشون خود فرق میکنه. مثلا انترناسیونال جمع بشه میشه انترناسیونو، در حالت مذکر، البته حالت مؤنث نه. یا فامیلیال میشه فامیلیو. لموزه رویو یعنی موزه های سلطنتی. بوزرق موزه های سلطنتی. بوزرق یعنی هنرهای زیبا. او یعنی جایی که سانت اکسپوزه یعنی در معرض قرار گرفته چیا؟ دزاور. اوور یعنی کارا یا مثلا اثرهای کیا؟ یه سری نقاش معروف مثل بروژل، روبنس، مگریت و ابیان دوترو پنتر. پنتر یعنی نقاش. نقاشای دیگه که هم آنسیان هستن یعنی نقاشای قبلی، مدرن، خب هم نقاشای به اصطلاح گذشته و باستانی، هم نقاشای امروزی و مدرن رو میتونید اونجا ببینید. خب شارژ لپتاپ هم داشت تموم میشد، رفتم شارژر رو آوردم و الان دیگه شارژر در حال شارژ کردنه. ببخشید. خب بقیه چیز رو هم بخونیم. لفن دو باند دسینه یعنی طرفداران کمیک استریپ. حالا کمیک استریپ چیه؟ بهتون نشون بدم کمیک استریپ چی هست اصلا. چیزای این تیپی یعنی کتابای اینطوری که مصور هستش و وسطش هم به اصطلاح چیزا رو نشون میدن، مثل کتابای تن مثلا، اینا رو بهش میگن کمیک استریپ تو انگلیسی، که تو فرانسه بهش میگن باند دسینه. خب اینجا یه موزه هست که میتونید برید اینا رو هم ببینید. باند دسینه. اینجا میگه او برای سوم شخص جمع هستش. پرونوتونیک هستش برای تاکید. میگه طرفدارا، اونا. ویزیترون، ویزیته یعنی بازدید کردن. ویزیترون آینده ساده است یعنی ملاقات خواهند کرد یا بازدید خواهند کرد. لو سانتر بلژ دو لا بده، مرکز
بلژیکیه. چی بده؟ بدم مخفف باند دسین است، یه مرکزی، یه حالت موزه ماننده، میتونم برم این چیزها رو، این باند دسینه رو اونجا ببینم. Une promenade dans le quartier، یه گردش یا پیاده روی توی محله. quartier یعنی محله. des institutions européennes، محله نهادها یا مؤسسه های اوروپین یعنی اروپایی. permettre یعنی اجازه دادن. اینجا permettre یعنی اجازه میده یا امکان میده. au visiteur، به وارد کنندگان این امکان رو میده. de découvrir، که découvrir یعنی کشف بکنن. le parlement یعنی مجلس یا پارلمان. bâtiment très moderne، bâtiment یعنی ساختمون، یه ساختمونی که خیلی مدرنه. پس اگر راه بریم، اگر یه گردشی بکنیم تو محله مؤسسه‌های اروپایی، به ویزیتورها این اجازه رو میده که اینو کشف بکنن یا ببینن. non loin de là، loin یعنی دور، loin de là یعنی دور از اونجا، ولی میگه non loin de là یعنی نه زیاد، نه دور از اونجا، یعنی دور از اونجا نیست که چی. vous pourrez گفتم از pouvoir هستش، یعنی تونستن، یعنی خواهید توانست. visiter le musée de Saint-Cantonner، موزه سنکانتونر رو اونجا میتونید ویزیت بکنید. les amateurs de voitures anciennes se dirigeront ensuite vers Autoworld، un musée voisin. اماتور یعنی عاشقا و به اصطلاح دوستداران voiture anciennes یعنی ماشین‌های قدیمی، دوستداران ماشین‌های قدیمی. se dirigeront، diriger یعنی هدایت کردن. se diriger یعنی به اون سمت حرکت میکنن. dirigeront هم باز آینده ساده است، حرکت میکنن به سمت. ensuite بعدش به سمت vers یعنی به سمت Autoworld چیه؟ هم موزه voisin، یه موزه همسایه است. voisin یعنی همسایه است، یعنی بغلیه، بغلش یه موزه دیگه است به نام Autoworld که دنیای ماشین هستش. en soirée، توی غروب، تو عصر. vous dînerez، دینه یعنی شام خوردن، dînerez یعنی شام خواهید خورد. dans le restaurant panoramique de l'Atomium، تو رستوران پانورامیک لاتومیوم. این رستوران پانورامیک این شکلی هستش، اگه میخوایم ببینید به این صورت هستش، دور تا دور میتونید رستوران پانورامات بیرون رو ببینید. Ce curieux monument construit pour l'exposition universelle de 1958 représente une molécule de métal avec ses 9 atomes. این مونومان یعنی بنای جالب یا مثلا عجیب. کنستروی یعنی ساخته شده. pour l'exposition universelle برای نمایشگاه جهانی سال 1958. représente یعنی نماینده است یا نمایشگر چیه؟ نمایشگر اون مولکول دو متال، مولکول فلز avec ses 9 atomes با 9 تا اتمش. c'est aussi un lieu d'exposition، این همچنین هستش محل اکسپوزیسیون یعنی نمایشگاه sur la santé، راجب سلامتی، la تکنولوژی et les découvertes scientifiques و کشف‌های علمی. این هم اون بنایی که به شکل مولکول هستش که محل نمایشگاهشون هم هستش. خب بریم حالا سوالا رو جواب بدیم. observer les 7 photos d'une ville européenne francophone، یعنی نگاه بکنید به عکسای به 7 عکس مربوط به یه شهر، ویل اوروپین یعنی
اروپایی، فرانکوفون هم یعنی فرانسه زبان. شوازیسه انتخاب بکنید، لو تیتر دو لا پاژ، و تیتر این سفر هم انتخاب بکنید. حالا اونا رو دیدیم با هم، ببینیم چی میگه. ویکند ا ژنو، ویکند در ژنو، ویکند ا استراسبورگ، یا ویکند در بروکسل، یا ویکند در بروکسل که اگه یادتون باشه ویکند توی بروکسل بوده، اون متنی که با هم خوندیم و اون آیتم هایی که با هم دیگه نگاه کردیم. لیزه l'article et répondez، یعنی این آرتیکل یا این مقاله رو بخونید، répondez و جواب بدین. l'objectif principal de l'article est de، objectif یعنی هدف پرنسیپل یعنی اصلی این مقاله یا این آیتم چیه؟ اینه که raconter l'histoire de la ville، یعنی raconter یعنی تعریف بکنیم، l'histoire یعنی داستان یا تاریخ شهر رو میخواد تعریف بکنه که نیست. accueillir یعنی پذیرش کردن، پذیرش بکنه de nouveaux habitants یعنی ساکن، یعنی سری ساکنهای جدید رو پذیرش بکنه، اینم نیست. بعدی proposer des idées de visite، proposer یعنی پیشنهاد بده، des idées de visite ایده هایی برای بازدید، که این گزینه سوم درسته. خب این درس هم خیلی طولانی شد. ادامه این درس و این بخش از کتاب رو که مربوط به آینده ساده هستش توی درس‌های بعدی در خدمتون هستم. ازتون خواهش دارم که اگر ویدئویی رو خوشتون اومد حتما لایک بکنید، کامنت بذارین برای من، پیشنهاد دارین، انتقادی دارین، کانال رو عضو بشین، در واقع یعنی سابسکرایب بکنید و به دوستاتون هم معرفی بکنید.